سلامی کرد به پدر خونده، از قانونی شدنم شاید 2 شب مونده. اونی که از خودش نامردی و رونده، کور بود ولی خب کتاب خونده. سلامی سر چون زمستون بود زندگی شطرنج، منم سر باز ما تو کیش. منو بزرگ کردی بهت مدیونم، واسه همه کارایی که کردی ممنونم. پدر درسته که قاطی تر خشکیم، درسته درخت آرزوامون زود خشکی. یه پدری که هیچ وقت هیچ خوش نیست، اما به همه یاد میده که باشن خوشبین. میدونم ده داری، میدونم غم داری، میدونم یه همدم همیشگی کم داری، میدونم حرفاتو با خدا میگی عشق میریزی یا خدا میگی، ولی پدر جز تو اینجا کسی رو ندارم. بدون حرفات این دنیا میده عذابم. تو گفتی دلیل نمیشه با دنیا نسازم، حتی اگه هیچ از دنیا ببازم. وقتی که جا میزدم بهم خیره میشدی، کم کم حس میکردم پیر تیره میشدی. پدر ماورای همین عصای دستتم، من اهل چیزی نیستم پس نخورده مستتم. هر وقت چیزی میشد دست به دامن تو، گفتی قصه نخور منم یار یاور تو. هیچ کس از دردای من کم نکرد و بس، تو دلت پدر یه علاقه ای به من هست. دنبال امیدواری بودم، همه ناامیدم کردن، اونایی که هم خونم بودن رو سفیدم کردن. یه چیز جالبی تو همیشه عاشقی، عاشق زمستون، عاشق بارون، عاشق خدا، عاشق خیلی چیزا هستی. نوکرتم مشت، گفتم نفس و هوس، گفتی هیچی تشنی. گفتی کسی که قراره بره از نگاهش پیدا، کسی که قراره بمونه نگاهش شیدا. گفتی از نگاه مردم همه چیو بفهمین، کارو کردم قلبم تیکه شده کن. یه مدت به هم میگن چه بیقراری، تو این دنیا شدم مثل سرباز فراری. من آسون درک میشدم درکم نکردن، خیلی یا پر رو بودن اما رو کم نکردن. از دستشون برمی اومد گفتن نمیتونیم، گفتن از پیش ما برو اینجوری نمیتونی. فداکاریو ندیدم به همین خدا قسم، حرفا منظور داره منظور رو بفهم. 2 تا کلمه ننداختم که پس و پیش بشه، یکم حرف دل زدم درد کم بشه. داداشی تو که پیشم نموندی، اما مطمئنم پدر تو پیشم میمونی. منظورم از پدر خونده خودم بودم، همدم همیشگیم خودم بودم. برو